خب سلام و درود دوستان، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. ممنونم از اینکه تا این قسمت همراه من بودین. لطفا جهت حمایت سابسکرایب حتما انجام بشه که آدم انرژی بیشتری بگیره برای اینکه بتونه ویدیو تولید کنه. خیلی ممنون و سپاسگزارم. خب میریم سراغ قسمت بعدیمون. تو این قسمت میخوام بگم چجوری این پروسس ها رو منیج کنیم. یعنی این یوزر آر داریم، یوزر سی رو داریم، یوزر بی رو داریم، یوزر بی رو پایین داریم. چجوری ما بیایم این کامندا، این پیپلاینر رو خودمون پیاده سازی کنیم و خیالمون راحت باشه که پیامی که داره این یوزر لابلای پیام های یوزر بعدی میده جدا بشه. ما این نظریه رو در نظر بگیریم. فرض کنید که تو اتاقی هستیم، کلی آدم همزمان میان تو اتاق شما و همزمان باید جواب همه رو بدین و هیچ پرونده‌ای هم برای هیچ کس وجود نداره. یکی از قشنگترین راهکارها اینه که بیاین برای هر یوزر یه پرونده به اسم و فامیلش تشکیل بدین و با توجه به اون روند کارش رو رسیدگی کنین. یعنی یوزر آ میاد میگه سلام، سری میره توی پرونده. یوزر بی میده شاپ ستا کتاب، سری میره توی پرونده. یوزر سی میده سلام، میره توی پرونده. قبل اینا شما چک میکنی که پرونده ای براشون وجود داره یا نه. یعنی اگه پرونده ای وجود نداشته، پرونده ساخته میشه، سلامش میره تو اون. یوزر بی که دوباره میگه گو تو پیمنت گیوی، نگاه میکنی پرونده داره، بله دارد، شاپ سه کتاب و این ادامه قبلی بوده. یعنی اینجا براش مینویسی که این یه روند ادامه داره، تو پروندهش میزنی که برای اینو دنبال کنه و پیام بعدیش دنباله اینو میچسبونی به اون. حالا روش های مختلفی هست برای این کار. یه راهی که خود تلگرام گذاشته از طریق دکمه گذاشتن زیر پیامه که اینو بعد بهتون یادتون میدم، اونجا شناسه میخوره و شما خیلی راحت این کار رو انجام میدی. راه دیگهش اینه که شما خودت بیا این پروسسر رو دنبال کنی که یه کاریه که نسبتا دردسر داره و کار راحتی نیست که من اول از همه این مسیر رو بهتون میگم، چون شما انگار داری یه شبیه سازی میکنی از چیزی که وجود داره. خب من میام داخل VS کدم. یه چیزی نیاز داریم به اسم یه ماژول جدید که کارش انجام این قضیه باشه به اسم جاب منیجر، مدیریت کننده جاب ها. خب هر کاری توی تلگرام ما فرض میگیریم یه جابه، یه کاره. خب میایم یه جاب منیجر میسازیم. داخل من ماژولش رو ایجاد کنم. ماژول هیچ وقت یادتون نره که این ماژول رو ایجاد میکنید حتما داخل چیز ساینش کنید. داخل اپ ماژولتون که اپ ماژول من بهتون گفتم یه اینترنال ایمپورتس داری، من اینجا ایمپورتش میکنم. اینجوری خیلی تمیزتره. یه تست بکنید، اصلا خودتون لذت میبرین از خودتون این حالت کنین اپ ماژولتون رو. خب من میام داخل جاب منیجر، بزنین همینجا بزنم گیت ادت رو تون بزنین بچه ها، گیت ادت که گیتتون تمیز بمونه. چون دو نقطه creating job manager module for managing queue of messages of users. چرا من کیو نذاشتم؟ مگه نمیگم مدیریت کننده کیو؟ چون دوستان فقط کیو نیست، کیو صف پیام هاست. یه لحظه آره این طولش رو من زیاد زدم. اینو عوضش میکنم users messages. خب اینطوری بهتر. خب چرا من زدم جاب، چرا نزدم کیو؟ مگه یه صف نیست که پیام میاد؟ خب علتش فقط یک چیزه، ما داخل این جاب منیجر فقط کیو رو منیج نمی کنیم. یکی از قسمت های مهمش کیو هست، صف پیام کاربرا هست، ولی یکی دیگه از مهمتریناش جابه. نگاه کنین الان این اکسل رو، این اومده یک جاب داده، شاپ سه کتاب، ادامه اون جاب است. این یه جابه، اینم یه جابه، این دوتا با هم یه جابن، صف هستن این کلش یه صف هست. این دوتا با هم توی صف دیگه میرن ولی یه جاب شناخته میشه، یه کار شناخته میشه. خب ما اینو باید منیج کنیم. خب من این سرویس براش میسازم. خب دوستان ببخشید من یه استاپ کردم، یه بار دیگه سناریوی اجرا رو بررسی کنم. خب من میام اینجا داخل این یه دونه سرویس میسازم به اسم جاب
manager.service.ts. دوستان من روی این هیچ فایل اسپکی نساختم برای تست. خب سپردم به خودتون دیگه این قضیه هندلشو. میگم آقا اینجکتبل یه سرویس داریم که بعد اینجکتبل باشه، کلاسشو میزنیم جاب منیجر سرویس. اگر دوستان علاقه داشتین که این قسمت اینجکتبل و یا همچین حالت چیزی سرویس های اینطوری رو بیایم خودمون پیاده سازی کنیم و به عمق رفلکتر و متا دیتا اینا پی ببریم، بگین اون جلسه رو هم ذخیره بسازم دیگه که بدونیم قشنگ این سیستم داره بر چه اساس کار میکنه. جاب منیجر سرویس دوستان، خود جاب تشکیل شده از چندین پروسس است. خب یعنی چی پروسس؟ یعنی من میگم آقا اگه این دوتا با هم یه صف میشن و دوتاشون با هم یه جاب هم هستن، هر کدوم اینا یه پروسس هن، یه پردازشی هن که باید انجام بشن. خب برای همون قضیه من داخل جاب منیجر یه چیزی میسازم، یه فانکشنی به اسم دو پروسس. فعلا همینقدر بسازیم کافیه. ایمپلمنتشو میذارم واسه بخش بعد. خب یه قسمت دیگه داریم، check if exist a process و create new process. خب create new process ما قراره چی کار کنیم؟ قراره تو هر مسیجی که از سمت یوزر میاد اول از همه چک میکنیم آیا پروسسی از قبل که در انتظار مانده است وجود دارد یا خیر. اگر بود یا نبود، اون پروسس چه باشه چه نباشه بالاخره یه چیزی سمت ما اومده، اونو اجرا میکنیم، حالا یا با پروسس قبلی یا با همینی که هست. و در نهایت اگه پروسس ما مرحله بعدی داشته باشد و منتظر پیام بعدی باشد، چیکارش میکنیم؟ تو انجام همون یه کریت نیو پروسس میکنیم، میگیم حواست باشه که یه مرحله بعدی هم داریم. دوستان به این حالت و اسم این حالت یه چیز دیگه هم میگن به اسم state machine diagram. اوکی؟ البته نمیدونم دقیقاً به همین بشه مرتبطش کرد یا نه، ولی تا 50-60% یقین دارم به این میشه. دارم روی مکانیزم برام کار میکنم. خب state machine diagram کارش چیه؟ هر وضعیت خروجی که خارج میشه، ورودی بعدیش یکی از ورودی های مرحله بعدش میشه چی؟ میشه خروجی که داده بیرون. یعنی شما باید تو ورودیات آخرین خروجیت رو در نظر بگیری و به شدت مهمه. شما میتونی شرایط مختلفی داخلش تعریف کنی و یه همچین حالتی رو ایمپلمنت کنی که با توجه به خروجی قبلی ورودی جدیدی برات در نظر بگیره. یعنی تو پردازش جدیدش اون خروجی قبلی رو به عنوان ورودی در نظر بگیره که خیلی مسئله مهمیه. حالا به شکل ساده تر ما داریم همچین چیزی رو ایمپلمنت میکنیم. خب دوستان تا اینجاشو گفتم. قسمت بعدی که مربوط به ایمپلمنت کردن این قسمت هست رو میذارم برای جلسه بعد.